ما دیگه رأی نمیدیم، از بس دروغ شنیدیم. ما دیگه رأی نمیدیم، از بس دروغ شنیدیم. هر روز همین بساطه تا حق خود نگیریم، هر روز همین بساطه تا حق خود نگیریم، هر روز همین بساطه. سالاری حیا کن، حق ما را ادا کن. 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 سلام میدم به شما بینندگان عزیز تلویزیون برابری و تریبون کارگری. بار دیگر با رفقا خسرو بوکانی و بهروز فراهانی هستیم و باز درباره تشکل‌های کارگری، مطالبات جنبش کارگری و خصوصا تظاهرات بازنشستگان در سال جدید در 2 روز، یک شنبه و چهارشنبه گفتگو میکنیم. ابتدا درباره برخی از شعارها و اعلامیه هایی که گفته شده گزارشی تقدیمتون میکنیم و سپس وارد گفتگو میشیم. پیش از اون سلام بر تو بهروز جان. سلام، من سلام میکنم علی جان به تو، بینندگان و به خصوص رفیق گرامیمون خسرو. امیدوارم که این فیلم اولین جلسه سالمون باید هست و امیدوارم سال خوشی داشته باشیم و پربارتر از سال. سلام بر تو خسرو عزیز. منم درود میفرستم خدمت شما و رفیق بهروز عزیز و همگی بینندگان برنامه‌های تلویزیون برابری و منم امیدوارم که سال نو رو با خوشی و مسرت و با موفقیت سپری کرده باشن همیهنان. اینجوری که شواهد پیداست، پس از در واقع تعطیلات نوروز ما شاهد موج 4 کرونا هستیم و قربانیان بیماری که در واقع به واسطه عدم ورود در واقع واکسن ها، به واسطه حرام دانستن و ممنوع کردن توسط خامنه‌ای صورت گرفته و در واقع آن سیاست بازگذاشتن درها و مسافرت‌های نوروزی که متاسفانه جان بسیارانی رو به خطر انداخته و تمام در واقع کشور ما رو به دایره قرمزی، دایره خطرناک و بحران کشانده. در این شرایط بحرانی که کرونا جان آدمیان رو به خطر انداخته و کل کشور در شرایط قرمزه، در این شرایط همچنان بازنشستگان به خیابان اومدن برای 2مین بار در سال جاری جهت پیگیری خواستهای خودشون توی تهران، عراق، شوشتر، شوش، دسفول و یزد و نیشاپور و اصفهان و تبریز، ایلام و رشت و اندیمشک و اردبیل، کرج و اهواز و کرمان و خرم‌آباد و ساری، قزوین و برخی دیگه شهرها فعالین به خیابان اومدن روزهای 14 و 18 فروردین و نشان دهنده اینه که این مبارزه چطور واقعا زندگی کارگران و بازنشستگان در واقع زیر فشاره. شعارهای بازنشستگان در این روز این بود که خط فقر 12 میلیون، حقوق ما 3 میلیون، گرانی و تورم بلای جان مردم، ما دیگه رأی نمیدیم، بس که دروغ شنیدیم. همسانسازی کجا بود؟ دروغ بود و ریا بود. سالاری مرعشی حیا کن، مسئولین دروغگو خجالت خجالت، تأمین اجتماعی خجالت خجالت، سفره ما خالیه، وعده ها پوشالیه، معیشت منزلت حق مسلم ماست، فریاد فریاد از این همه بیداد، کشور ما رو گنج بازنشسته در رنج، فقط کف خیابان به دست میاد حقوقمون، تا حقمون نگیریم از اینجا نمیریم. و توی شوشتر تجمع بازنشستگان در واقع مستمری بگیران تامین اجتماعی با پهن کردن سفره خالی نمادین در مقابل اداره تامین اجتماعی نشون دادن که چگونه زندگی بازنشسته ها و اکثریت مردم ایران در واقع طی میشه. تصویر دردناکی از سفره های خالی بود و
خواستهای همسانسازی حقوقها و افزایش آن به 12 میلیون که نه فقط توسط بازنشستگان بلکه توسط کارگران غیررسمی نفت، درمان رایگان، پایان دادن به دزدی و اختلاس و بازگردانده شدن پولهای به سرقت رفته از صندوق بازنشستگی، پایان دادن به امنیتی کردن مبارزات و مسدود کردن همه پرونده های امنیتی تشکیل شده از جمله درخواست هایی که بازنشستگان برای جاش به خیابان اومدن و تو این زمینه در واقع در حمایت از اسماعیل گرامی نوشتن که 5 روز از بازداشت اسماعیل گرامی کارگر بازنشسته میگذره. اون روز شنبه 14 فروردین توسط نیروهای امنیتی دستگیر شده و همه وسایل شخصیش از جمله موبایلش و کامپیوتر و ایناشون رو با خودشون بردن. در این بیانیه اومده که بدیهیه که برای پیروزی طبقه کارگر در راه مبارزات جاری خود ضرورت دارد که بخش‌های مختلف این طبقه، اعم از بازنشستگان، معلمان، پرستاران و دیگر بخش‌های طبقه کارگر، تشکل‌های خود را ایجاد کنند، متحدانه برای دستیابی به حقوق خود در سراسر کشور بکوشند. روند کنونی مبارزات نشان می‌دهد که بازنشستگان مدت هاست که در راستای ایجاد یک جنبش سراسری گام برداشتند که بهترین گواه آن تجمعات منسجم و سراسری انگلیس بوده است که حتی همهگیری ویروس کرونا نیز نتوانسته سد راه آنان شود. مبارزه برای طبقه کارگر تنها به هدف دستیابی به حقوق و مطالباتشان صورت می‌پذیرد. بنابراین اگر قرار است که اقشار مختلف طبقه کارگر به مطالبات خود دست یابند، ضرورت دارد که فعالین کارگری و آزادیخواهان با تمام قوا و امکاناتشان از اعتراضات بازنشستگان و سایر اعتراضات کارگری حمایت همه جانبه کنند و بکوشند که صدای آنان باشند و حداقل خواستهای آنان را به گوش همگان برسانند. با این اوصاف حمایت از اسماعیل گرامی فعال بازنشسته یکی از اولویت‌های اصلی فعالین کارگری در شرایط کنونی است. در شرایطی که طبقه حاکم شمشیرش را برای کارگران و آزادیخواهان از رو بسته و بقای طبقه کارگر را در معرض تهدید قرار داده، باید بدانیم که اگر به عنوان یک نیروی آزادیخواه یکی نشویم، یکی میشویم، یکی کم میشویم. رمز پیروزی طبقه کارگر در این واژه نهفته است: اتحادی که اگر صورت پذیرد مناسبات سرمایه‌داری را جارو می‌کند و به زباله‌دان تاریخ می‌ریزد. تسلیم سرکوب نمی‌شویم. با این پایان دادن بیانیه بسیار روشنی در شرایط یورش وحشیانه و مرگبار کرونا و رژیم سرمایه که با اخراج‌های وحشتناک و پیام‌های اخراج در سال نو با بسیاری از کارگران و فعالانش در 7 دفعه و در بسیاری جاها روبرو بودیم. ارزیابی شما از این موقعیت و از این تظاهرات چه هست و فکر میکنید چه مطالبی میتونه گرد بیاره و متمرکز کنه در واقع این جنبش اعتراضی رو در شرایط کنونی؟ چرا که مسئله معیشت و در واقع تندرستی به عنوان مهمترین شعارهای جنبش کارگری در پایان سال گذشته مطرح بود و همچنان میشه گفت که به عنوان یک پرچم عمومی میتونه برفراز باشه. ارزیابی شما چه هست بهروز جان؟ ببین، خودت تو صحبتات و گزارشی که دادی پاسخ این سوال رو دادی. یعنی واقعیتش اینه که مسئله معیشت و این سبد معیشتی که از بحث حقوق حداقل تا الان بین نفس نیفتاده. یعنی هر جا که ما یک تظاهرات کارگران رو داریم یا حقوق بگیران رو داریم، مستمری بگیران، ما این مسئله معیشت رو میبینیم، حقوق حداقل میبینیم و انتقاداتی که به اون میشه هست. و من یادآوری میکنم فراموش نکنید که این حقوقی که دولت داره میده به عنوان حقوق حداقل حتی طبق محاسبه های نهادهای مزدور وابسته به رژیم، نهادهای سیاهی مثل خانه کارگر و شورای اسلامی، این کمیسیونشون که برای این حقوق حداقل صحبت کرده بود، معیشت رو گذاشته بود بین 9 تا 10 میلیون، 8 تا 9 میلیون، ببخشید 8 تا 9 میلیون. یعنی حتی اون 3-4 برابر بالاتر از اون چیزی هست که دولت جمهوری اسلامی اون رو پیشنهاد کرده. و این نشون میده که مسئله معیشت انقدر جدی هست که حتی اینها مجبور هستن برای اینکه یک حداقل اعتباری برای خودشون دست و پا بکنن
زیر فشار همون حداقل اعضایی که الان براشون مونده، چون توهم عمومی که دیگه وجود نداره. تو الان تو این شعارهایی که تو بازنشسته دادن الان بهش میرسیم. کاملا ما با این روبرو هستیم که رژیم به لحاظ سیاسی و ایدئولوژیک شکست کامل خورده در حقوق بگیران ثابت و اینو میرسیم بهش. منتها این فشارش روی حتی این نهادهای سیاه به اصطلاح کارگری، اینها که نماینده‌هاشون رو هر سال میفرستن به سازمان جهانی کار، اینها هم حتی صداشون در اومده و این یک واقعیتی که مسئله معیشت و مطالبه حداقل دستمزد واقعی یکی از اون سوختی هست که این موتور این تظاهرات ما رو به جلو میبره. و بعد یادمون نره که بازنشسته ها فرق دارن با بقیه اقشار طبقه کارگر. اولا بخش اکثریت قریب به اتفاقشون جز طبقه کارگر هست، یعنی جز از اون اقلیت مدیرانی که حقوقای کلان میگرفتن و الان هم دستمزدهای بالایی رو میگیرن به عنوان مستمری و بیشترشون هم کار میکنن جای دولتی. کسانی که واقعا بازنشسته هستن الان زندگی با خرم‌امیر دارن، بخش روزافزونشون دارن تبدیل میشن به کسانی که نقل مکان میکنن به حاشیه شهرها به خاطر مسئله مسکن. مسئله مسکن در کنار معیشت یه چیز خیلی جدیه. الان محاسبه کرده بودن که فقط برای بخور نمیر و این که بخواد یک خانوار 4 نفره در کشورهای بزرگ مثل تهران بخواد زندگی بکنه، حتی مسئله بهداشتش، مسکنش، به اصطلاح آموزش پرورشش، کار فرهنگی، اینا که هیچ، همه اینا رو کنار بگذاریم، پولی که اینها احتیاج دارن حداقل 3 برابر این حقوق حداقل هست، فقط برای اینکه زنده بمونن اینها. و اون وقت بازنشسته ها که واقعا باید بهشون درود فرستاد با اون سن سالی که دارن، با اون خستگی جسمی که دارن و به خصوص با اون سرکوبی که تظاهرات آخرین تظاهرات سال گذشته کردن که با ریختن و کتک زدن اینها رو به طرز بیشرمانه‌ای، گارد ضد شورش رو به جان این سالمندان که جای پدر مادرهای اون گاردی های بیشرف در واقع ضد شورشی هستن که خجالت نمیکشن حتی از عرف معمول که دست روی سالمندان بلند بکنن که در خدمت این رژیم هر جنایتی رو اینا حاضرن بکنن و یک روزی باید پاسخ بدن. اینا باید یادشون بمونه این کسانی که امروز علیه این تظاهر کنندهایی که چه چیزی رو طلب میکنن جز یک زندگی نرمال، یک زندگی عادی و یک زندگی در واقع در خور انسان رو در طلب میکنن، اینا باید پاسخ گفته باشه. اینا چیزی نیست که به این راحتی بشه ازش گذشت. فقط نباید حرکت سیاسی باشه تا اینکه در مقابل اون کسی که دست به باتون میبره، دست به خشونت میزنه رو در واقع بازخواست. ولی خیلی جالبه که در بسیاری از کشورهای منطقه موج کرونا جنبش اجتماعی رو از نفس انداخت. در لبنان، در عراق ما دیدیم که یه ایست کامل بعضی جا داده شد به این. ایران تنها کشور منطقه است که این 4مین موج کرونا هم که شروع شده که وحشتناکه دیگه، الان بهش میرسیم، این جنبش اعتراضی رو از نفس ننداخته و این عمق بحرانی در ایران هست رو میرسونه و اینکه این بحران چند بعدیه، اقتصادی، سیاسی، اجتماعی، ایدئولوژیک، محیط زیستی، همه اینها خودشون نشون میده و این شعارهایی که ما داریم میبینیم سطح بالایی از آگاهی کسانی که تو شرکت میکنن میدن. بازنشسته ها با بقیه اقشار کارگری فرق دارن، اونها در تولید نقش مستقیم ندارن، نمیتونن از حربه اعتصاب استفاده بکنن و این چقدر درخشان دارن از حربه تظاهرات خیابانی استفاده میکنن علیرغم کرونا، علیرغم اینکه با این واکسیناسیون وحشتناک پایینی که تو ایران هست و این بی‌لیاقتی مطلقی که دولت و حکومت هم بیت امام هم دولت روحانی از خودشون دارن نشون میدن، با وجود این خطر میکنن و میان و این شعارهای درخشان میده. این شعار فقط کف خیابون به دست میاد حقمون، این دیگه اصلا تعیین تکلیف قطعی با تمام راههای هست که سوپاپ‌هایی هست که جمهوری اسلامی میذاره، یعنی گفتمان اصلاح طلبی، گفتمان این که باید از بالایی‌ها انتظاری داشت، کاملا رنگ باخته و دیگه هیچ جایی محلی از اعراب در این جنبش نداره. و بعد مسئله تشکلی که بازم بهش حتما برخورد می‌خوایم بکنیم و این فقط می‌خوام بگم که واقعا ما با یک پدیده نادری ما رو هستیم که با این وجود این شرایط، با وجود کرونا، جنبش اعتراضی عمومی از نفس نیفتاده و بازنشسته‌ها پیوستن به معلم‌ها، پیوستن به کارگرایی که اعتصاب میکنن، اعتراض میکنن و واقعا مسئله همگرایی اینها و رفتن به طرف یک حرکت مشترک همینجوری که تو این بیانیه که تو خوندی توی شوشتر بوده ها، شوشتر بود. خب این بیانیه رو که شما نگاه بکنید درجه بالایی نه فقط از آگاهی عمومی بلکه از آگاهی طبقاتی توش هست
و آگاهی سیاسی بسیار بالاییه و در واقع نگاه هم بکنیم توی تمام این تظاهرات که سراسری هم بوده در چندین شهر بوده به فاصله 4 روز، شوخی نیست، 15 و 18 فروردین 2 سری تظاهرات سراسری انجام شده و این قدرت سازمانیابی اینا هم نشون میده و توش مسئله بایکوت انتخابات هم که شعار سیاسی با صراحت مطرح کردن که من فکر می‌کنم باید به این باره متمرکز بشیم. من پرچونی کردم، میبخشید چون صحبت رو باید باز می‌کردم پرچونی. خسرو جان ارزیابی شما چیه؟ ببین من ضمن تایید کلی صحبت‌های رفیق بهروز باید این اضافه کنم، واقعیت هم اینه که کسی مثل حالا عزت الله زرقامی پیدا شده، حالا میاد شعار میده که نان مسکن آزادی با به اصطلاح با عشق به چگوارا. یعنی میدونین این شعار مثلا خیلی عجیبه. ما میدونیم که در آستانه انتخابات قرار داریم و این شعاری هم که رفیق بهروز بهش اشاره کرد، فقط کف خیابون به دست میاد حقمون، به نظر من این دو تا شعار یعنی وضعیت واقعی جامعه سیاسی ایران رو میرسونن. اونم اینه که دیگه چه اپوزیسیون، چه حاکمیت، چه اصلاح طلب، چه اصولگرا میشه گفت که اتفاق نظر دارن که حالا مهمترین مسائل روز ایران معیشت، دستمزد و زندگی ساکنان این سرزمین هستش. یعنی این علیرغم اینکه خیلی‌ها به اصطلاح انکار می‌کردن، علیرغم اینکه در واقع این مبارزات درخشان طبقه کارگر رو طی سالهای گذشته کم بها میدادن بهش، ولی این عملاً اثبات کرد که بابا در این جامعه معضل اصلی معضل فقر، معضل بیکاری، معضل قراردادهای استثمارگرانه و شرکت‌های چپاولگر پیمانکاری، معضل دستمزدهای چندین برابر زیر خط فقر. در نتیجه علیرغم به اصطلاح تلاش‌هایی که حاکمیت داره انجام میده و عملاً با توجه به عدم اقبالی که در میان مردم باهاش مواجه شده، به نظر میرسه که دیگه جریانات حکومتی چه اصلاح طلبش چه اصولگراش واقعا به بنبست رسیدن و همچنان که رفیق بهروز هم اشاره کرد، چه به لحاظ و شما هم در توضیحات کاملتون گفتین، چه به لحاظ نظری، چه به لحاظ فکری و چه به لحاظ عملکردی که طی این مدت داشتن دیگه به بنبست خوردن. این خیلی مهمه. واقعیت اینه که اعتراضاتی که شما کامل بیان کردین اعتراضات حقیقی هستش که کل جامعه ایران باهاش روبرو هستش. یعنی نمیشه گفت که دیگه مسئله مثلا اینی که اینا امسال اومدن سیانا دستمزد افزایش دادن دیگه خیالشون راحت باشه از این که با اعتراضات و مبارزات کارگران مواجه نخواهند شد. اتفاقا برعکس و تمام تلاشی که رژیم در جهت همین قرارداد 25 سالش با حکومت چین و جهت برون رفت از این وضعیت و یا پی گرفتن مذاکرات برجامی و یا سعی کردن در نشون دادن یک جریان سوم در بین خودشون، نه اصلاح طلب و نه اصولگرا، واقعیت اینه که تمامی این تلاش ها نمیتونه رژیم رو از مخمسه جدی که درش گرفتار شده نجات بده. به نظر میرسه که همچنان که قابل پیش بینی بود و هنوز 1 ماه از سال جدید نگذشته، هنوز 1 ماه از نهایتاً از تعیین حداقل دستمزد نگذشته، خب طبقه کارگر و به اصطلاح بازنشستگان هم که جزئی از طبقه کارگر هستند، بخشی از طبقه کارگر هستند، متوجه این قضیه هستند که این دستمزدها 2,500,000 تومانی قطعاً در سال به اصطلاح همین حال حاضر نمیتونه نیازهای خانواده‌های کارگری رو تامین کنه. در نتیجه به نظر من این کاملا قابل پیش بینی بود و بدون شک در آینده نزدیک اعتراضات جنبه‌های دیگه زندگی مردم رو فرا خواهد گرفت. بدون شک در آینده نزدیک
جنبش‌های ریشه‌دارتر و قدرتمندتری حتما به اصطلاح ظهور خواهند کرد و این شعار به نظر من در واقع میشه گفت که قله مطالبات طبقه کارگر، مزدبگیران و بازنشستگان رو داره اعلام میکنه. یعنی حضور جدی در یک کشاکش طبقاتی در کف خیابون، یعنی دیگه تمامی توهم ها فرو ریخته، دیگه امضا جمع کردن ها، دیگه مراجعه به دستگاه های اداری رژیم، دیگه استفاده رژیم از تشکل های ضد کارگری سیاه خودش و به طور کلی دیدگاه های رفرمیستی که در جهت تبلیغ ایده های رفرمیستیشون طبقه کارگر رو در واقع میخواستن قانع کنن به خواسته و مطالبات محدود و توقعات واقعی طبقه کارگر رو تقلیل بدن. این دیگه دورانش به سر رسیده. به نظر من این تظاهرات چند روز گذشته و مبارزاتی که بازنشستگان انجام دادن به اضافه اطلاعیه‌ای که سندیکای کارگران نیشکر هفت‌تپه بیرون اعلام کرد و به نظر من به درستی به شرایط کنونی طبقه کارگر از جمله نقش چپاولگرانه شرکت‌های پیمانی اشاره کرده، به دستمزدها که دستمزدها بدون شک در آستانه اول ماه مه یکی از محورهای جدی و اساسی مطالبات طبقه کارگر خواهد بود، به ناامنی محیط کار، به قراردادهای ظالمانه سفید پیمانی و همچنین مطالبه‌ای که شما اشاره کردین کارگران پیمانی نفت در ادامه اعتراضات مرداد ماه پارسالشون و اینی که قطعا اعلام کردن که دستمزدهای کارگران باید از 12 میلیون کمتر باشه. مجموعه اینا نشون میده که طبقه کارگر در سال حاضر بدون شک یعنی دیگه راهی براش باقی نمونده به غیر از سازمان و تشکیلات، به غیر از تلاش، به غیر از گام‌های بزرگ در این جهت، در جهت ایجاد تشکیلات، سازمان رزمندش برداره. و این سال من فکر میکنم علیرغم تبلیغاتی که رژیم و به طور کلی حتی میدیای به اصطلاح میدیای جهانی در جهت نشان دادن استیلای در واقع ماندگاری رژیم و در جهت برجام و توافقاتشون با غرب دارن انجام میدن و یا به اصطلاح اقدامی که رژیم در جهت برون رفت از این وضعیت و کشاندن به اصطلاح جلب نظر افکار عمومی جامعه به سوی قراردادش با چین به نظر نمیرسه که با توجه به اولویت‌هایی که واسه خودش در نظر گرفته بتونه به لحاظ اقتصادی گشایشی در زندگی مردم به وجود بیاره و همین مسئله مایه و متریال به نظر من اعتراضات جدی‌تر و گسترده‌تر در آینده نزدیک خواهد. توی این شرایط در واقع وحشتناک کرونایی ما می‌بینیم که حرکت‌های اعتراضی در واقع شکل گرفته به شکل سراسری نشانه یک اراده بسیار محکم توی جنبش کارگری خصوصا توی بازنشستگان هست که در خیابانن و بی‌اعتنا به در واقع کرونا، نه اینکه حداقل در راست امتداد مرگی که از کرونا میاد و مرگی که از گرسنگی میاد مجبور به یک انتخاب شدن و به این لحاظ دقیقاً هر دو سمت معیشت و تندرستی و درمان رایگان و سراسری رو که در واقع فریاد میکنن. تو این شرایط ما داریم میریم به طرف یه انتخابات 1400. خود کارگرها در اینجا و بازنشسته‌ها مشخصا میگن که وعده های دروغین و حرف های دروغین دیگه برای ما چیز نیست، روشن، ما دیگه رأی نمیدیم بس که دروغ شه بگه و در واقع این در راستای همون نحو اصلاح طلب و نحو اصولگراست و مشخصا کلیت نظام رو در واقع زیر گرفتن. ولی تو این فضا بسیارانی علیرغم دستگیری اسماعیل گرامی، تبعید اسماعیل عبدی، فشارهایی که بر جعفر عظیمزاده و بسیاری از کارگران بازنشسته و فعالان در واقع اجتماعی میاد، مثلا ما از بکتاش آپتین میتونیم بگیم که متاسفانه کرونا گرفته و کسانی که
یا مثلا سپیده قلیان بگیم که تبدیلش کردن با برخی دیگه، با زنجیر و قول زنجیر فرستادنش به صورتی مثل برده زندان بوشهر. همه اینا علیرغم فشارها یک فضایی تا حد زیادی باز شده. عموما هم توی انتخابات ها، قبل از انتخابات ها یه ذره فضا رو باز میکنن توی این شرایط. آیا فکر نمی‌کنید جنبش کارگری بتونه توی این فضاها بره که هم بایکوت سراسری رو فریاد بزنه، هم جنبش اجتماعی رو چیز کنه و دقیقاً در راستای همون شعاری که خود در واقع کارگرها بازنشسته ها دادن که بدون در راستای ایجاد یک جنبش سراسری، بهترین گواهشم این تجمعات منسجم و سراسریه و اینکه باید بقیه تشکل‌ها از بازنشسته و معلم و پرستار تشکل‌های خودشون ایجاد کنن و متحدانه برای دستیابی به حقوقشون پیش برن. فکر میکنید چطور میشه این به دست بیاد؟ آیا شرایط الان شرایط مناسبی نیست با توجه به بنبست کامل رژیم، بی آیندگی کاملش، بحران شدید اقتصادی و اینکه اصلا قادر به هیچ گونه در واقع برآوردن هیچ گونه از خواستهای کارگران نیست؟ ببین من چند نکته توی صحبت تو بود. در ادامه مستقیم صحبت‌های رفیق عزیزم خسرو صحبت میکنم با تایید تمام حرفاش و اون نکته خیلی مهمی هست که رفیق خسرو بهش اشاره کرد، من خواستم دوباره روش خط بکشم و اون اینه که یادمون نره ماها به عنوان کسانی که خودمون متعلق به اردوگاه کار و طبقه کارگر میدونیم، خب از وقتی که وارد جنبش سیاسی شدیم علیه جمهوری اسلامی همواره نقش طبقه کارگر رو ما یادآوری کردیم، نقش اساسی رو که داره یادآوری کردیم، اعتصاب کمرشکنی رو که رژیم سلطنتی رو به زیر آورد داره. ولی وقتی که این گفتمان اصلاح طلبی غالب شد توی فضای سیاسی ایران، این موج این اقشار متوسط به سر گرفت و به خصوص با تظاهرات سال 88 علیه تقلب انتخاباتی در واقع احمدی نژاد و وزن سنگینی که اقشار میانه و مرفه شهری توش بازی کردن، باعث شده بود که خیلی ها اصلا با آشکارا و با استدلالات به روز به اصطلاح نقش طبقه کارگر به زیر صفر ختم ببرن و مطلقاً دیگه براش ارزشی قائل نباشن و مطرح می‌کردن که تمام تحولات تاریخ رو هم تاریخ معاصر رو اساساً اقشار مرفه و میانی در واقع کردن. ما حتی دیدیم که چند نفری این رو تئوریزه کردن، یعنی دوران سلطه گفتمان اقشار متوسط بود که تمام امیدشون رو هم به شکاف‌های بالایی‌ها بسته بودن. این با اینکه گفتمان اصلاح طلبی با سر به دیوار خورد و پودر شد و این ادامه مستمر جنبش مطالباتی کارگران که در اشکال مختلف و در اقشار مختلف طبقه کارگر، صنعتی، خدماتی، معلمان، پرستاران، غیره و بازنشسته‌ها به خصوص رشد کرد، گام به گام در واقع این وضعیت واقعی نقش طبقه کارگر و حقوق بگیرها رو به میدان آورد و الان دیگه دستجات بورژوازی هم که تا دیروز به ما میخندیدن، ما میگفتیم پرولتاریا، میگفتن کو خدا بیامرز خدا حافظ پرولتاریا، الان شروع شدن مدافعان درجه یک طبقه کارگر. حتی رضا پهلوی آقای منصور قسطنطنی‌روی خودفروخته رو آورده که در واقع یه سری عناصر کارگری رو جمع بکنه. میخوام بگم که خود جنبش اجتماعی طبقه کارگر مهر خودش رو به نقد به جنبش عمومی ما کومونده و ما در یک وضعیت بسیار مساعدی هستیم. مایی که همواره از این در واقع دفاع می‌کردیم، الان این عناصر و این اقشار این طبقه مهرشون رو کوبیدن و خوشبختانه بخش بزرگی از این فعالین کارگری هیچ توهمی به این اقشار بورژوازی و شعارهای عوام فریبانه‌شون ندارن. این وضعیتی که ما تا به حال تو ایران نداشتیم و واقعا به نفع جنبش چپ و کارگری و کمونیستی ایرانه این سطح آگاهی طبقاتی که وجود داره. دومین نکته که تو صحبت تو بود و اون اینه که تا قبل از این بایکوت انتخابات و تحریم انتخابات از خارج می اومد، یعنی به خاطر جو سنگین سیاسی که تو ایران بود، این ماها بودیم، این جنبش‌های خارج از کشور بودن که در نبرد با اصلاح طلبها و فریبکارانی که به اصطلاح خودشون رو جزء اپوزیسیون میدونن، من بخش بزرگی از جمهوری خواهای امروز رو اصلا جزء اپوزیسیون نمیدونم، اون بخش از اتحاد جمهوری خواهان که فردای برجام نامه نوشتن به آقایان خاتمی، رفسنجانی و روحانی و تبریک گفتن، اینا دیگه جزء پوزیسیونن، اینا جزء اپوزیسیون نیستن. همین ها الان دم در آوردن دوباره با این جوی که شده
اینها هم اومدن دنبه وسط و حلمن مبارز دارن میکنن و اونها هم دارن میگن. ولی تا قبل از این ما بودیم که جنگ تحریم رو مطرح میکردیم از خارج، چون تو ایران با وضعیتی که بود و فشاری که روی طبقه کارگر و فعالینش بود جرئت نمیکردن این رو مطرح کنن. این اقدام سیاسی بود که بلافاصله میبردن زندان، اقدام علیه امنیت ملی رو به تو نسبت میدادن. الان ما میبینیم تو بیانیه شوشتر مسئله تحریم انتخابات مطرح میشه، توی تظاهرات پشت هر سر همه بازنشسته ها شعار تحریم انتخابات داره میاد. اینا همه چی رو نشون میده؟ نشون میده که آرام آرام رژیم دیگه به شیوه سابق نمیتونه حکومت بکنه. مردم هم واقعا دیگه نمیخوان مثل سابق داریم. ما وارد یک دورانی شدیم که شاید بشه با فرمول بندی هایی که ما میکنیم و طبیعت استاد بزرگمون لنی اون رو اطلاع انقلابی و حرکت به طرف در واقع این سفارای جدید این رو اسم برد و این برای ما خیلی موقعیت حساسی رو ایجاد میکنه و اینجاست که در واقع این مسئله تشکل با قدرت خودش رو نشون میده. طبقه کارگر، اقشار کارگری یا متشکلن یا هیچی نیستن. این رو ما باید با صدای بلند فریاد بزنیم. قدرت طبقه کارگر و حقوق ایران قدرت عددیه، قدرتی است که در تولید دارن، این که میتونن چرخ تولید رو از کار بندازن، این که میتونن حتی امروز خیابان‌ها رو اشغال کنن. الان کیه که خیابان‌ها رو اشغال کرده؟ بازنشسته‌ها، سندیکای شرکت واحد هفت تپه است، بچهای هپکو هستن، فولاد اهواز هستن، حتی جنبش خیابانی هم دیگه اقشار متوسط نیستن. طبقه کارگر ایرانه در تنوع اقشارش که در واقع هم محیط اعتراضات توی کارخانه ها و واحدهای تولیدی و خدماتی رو پیش میبره، هم جنبش بازنشستگان رو که متعلق به خودش میدونه. این تصادفی نیست که وقتی که جنبش اعتراضی بازنشستگان را میاد نماینده های شرکت واحد یا هفت تپه میرن اونجا سخنرانی میکنن، همگرایی بین و معلم‌ها ازش حمایت میکنن، همگرایی واقعی عینی طبقاتی بین معلم‌ها، کارگرای صنعتی، بازنشسته اینا وجود داره. و ما می‌بینیم که یک حرف دیگه که ما مرتب می‌زدیم ولی بهش انتقاد می‌شد، حتی در شرایط دیکتاتوری سنگینی مثل جمهوری اسلامی اگه تعداد کسانی که در این اقدامات شرکت می‌کنن از یک آستانه معینی عبور بکنه، امکان سازماندهی علنی وجود داره، حتی با وجود این امکانات امنیتی چند لایه. نکته دیگه، یعنی واقعا بهترین شرایط الان و خود اینها متوجه شدن. الان ما می‌بینیم سازماندهی که معلمان کردن، الان 2-3 ساله که اون شکل سازماندهی سراسری رو معلمان بهترین شکل بودن. الان هم ما بازنشسته رو داریم می‌بینیم. میمونه کارگرای صنعتی که در همگرایی با اینها و همراهی با اینها دیگه یواش یواش باید ما انتظار رو داشته باشیم که اونها هم این حرکاتشون بکنن. ضمناً یادمون نره که در پارسال یک چیز درخشانی هم کردن، نیروگاه برق در 13 شهر حرکت هماهنگی رو اینا آوردن و ما می‌بینیم که چقدر راحت دانشجوها، معلم‌ها، بازنشسته‌ها، کارگر صنعتی، اقشار دیگه، پرستارا اصلا دیگه حمایت میکنن و واقعا دیگه گفتمان اصلاح طلبی مطلقاً تو اینا تأثیری نداره و اینها اصلاح طلب اصولگرا دیگه تمام شد ماجرا رو خودشون هم دیگه دارن میگن. من دیدم که یه سری از اونایی که خودشون دیگه اصولگرا هم نمیدونن میارن میگن اون شعار مضحک نان کار آزادی به عشق چگوارا که رفیق خسرو گفت، این واقعا شکست ایدئولوژیک اینهاست. این اعتراف به این هست که حتی اونها برای اینکه بتونن یه حداقل بسیج بکنن ناگزیرن به اسطوره ها و نمادهای جنبش چپ انقلابی. اونم کی؟ چگوارا آویزون بشن. من یادم میاد که دوره احمدی نژاد فرزندان چگوارا رو دعوت کردن برای یه سمینار بر اساس سیاست غلطی که دولت کوبا در رابطه با دولت ایران داشته و داره، ما انتقادمون سر جاشه، اینا رو بردن اونجا تو سخنران. یکی اومد گفت آره اصلا چگوارا هم معتقد به خدا بود و فلان بود که دختر چگوارا پاشو گفت آقا اگه میخواین حرفا رو ادامه بدید ما بریم. از این خبران نیست، یک فاجعه رو ایجاد کرد. میخوام بگم وقتی که اونها هم آویزون این نمادهای چپ انقلابی کمونیست میشن، این نشون میده که واقعا ما وارد یه آستانه جدید شدیم. مسئله تشکلات سراسری، یعنی امروز همه جا ما این مسئله همگرایی رو باید تبدیل بکنیم به تشکلات سراسری. ما احتیاج به این داریم که به نوعی یک جبهه واحد کارگری که اقشار مختلف بتونن توش کار بکنن. من فکر نمی‌کنم که ما از اینجا میتونیم نظر بدیم که چجوری باید این کارو کرد، ولی وقتی که این تظاهرات بازنشسته‌ها رو می‌بینم، حمایت‌های اتحادیه‌های مختلف و گروه‌های مختلف ازش می‌بینم، فکر می‌کنم که ما دیگه واقعا رسیدیم به اون جایی که باید این رو به عنوان دستور کار رو جلو ببریم. خسرو جان،
در رابطه با جبهه کارگری، در واقع جبهه متحد کارگری رفیقمون بهروز گفت، خصوصا در شرایطی که خود جنبش بازنشستگان، جنبش معلمان، هفت تپه و انواع حرکت‌های کارگری ما شاهد بودیم که همه خواهان یک اقدامات مشترکن. ما می‌بینیم که صدای معلمان موقعی میرسه که ده‌ها شهر به هم میپیونده، یک باره صدای قطعنامه دفاع از حق معیشت، دفاع از حق آموزش رایگان، دفاع علیه مبارزه علیه خصوصی‌سازی‌ها و اینها رو دارن میگن. موقعی که بازنشسته‌ها یک دفعه در به خیابان میان و میگن خیابان رو، کف خیابان رو مال خودشون میکنن، اونجاست که صدا میاد. علی‌رغمی که در مستقیم در هیچ تولیدی دست ندارن، اما زنگ خیابان‌ها، زنگ همه جا به صدا در میاد که اینها، این رژه میدانی اینهاست. و این در شرایطی که ما شاهد یک خواست عمومی، یک موقعیت مشترک هستیم در کلیت جامعه به شدت به سوی فقر، تنگدستی، گرسنگی و مرگ در واقع سرازیر است و جهتگیری حکومتی اینه با ویرانه‌های بزرگی که میسازه و غارت‌های بزرگی که در حال انجامه. و ما توی همه این حرکت‌های در واقع این دوره کاملا شاهدیم که چطور این جریان ادامه دار بود. و شما فکر میکنید چطور میشه به این تشکل سراسری دست یافت؟ چه راههایی هست برای همصدا شدن و هم‌آوا شدن و اینکه یک صدای کوبنده‌ای بیاد وارد بشه و بتونه صحبت کنه؟ ببین، من کلا با حرکاتی نظیر بایکوت انتخابات و یا اکسیون‌های اول ماه مه و دیگر اکسیون‌ها و کمپین‌هایی که در این موارد تشکیل میشه، نه تنها هیچ گونه مخالفتی ندارم، بلکه خیلی موافقم. بلکه یکی از برنامه‌هایی که آیین کارگری خود کارگران رزمنده و آگاه در این گونه مواقع باید اجرا کنند همین برنامه‌ها هستند. منتها به نظر میرسه که با توجه به حجم عظیمی از استثماری که سیستم بر طبقه کارگر تحمیل کرده، حالا بخش‌های مختلف طبقه کارگر همچنان که رفیق بهروز هم بهش اشاره کرد، واقعا حالا ایجاد سازمان و تشکیلات میشه گفت که از نون شب طبقه کارگر براش واجب تره. یعنی شما به درستی اشاره کردید، علی‌رغم اینکه مبارزات طبقه کارگر واقعا تمام جامعه رو در نوردیده، علی‌رغم اینکه در مقاطعی مثل دیماها و آبان ماه این در واقع به عنوان یک مثلا آتشفشانی رو میاد و جامعه رو به لرزه در میاره، ولی به نظر میرسه که یکی از نقاط ضعف عدم ادامه دار بودن این حرکات انفجاری هستش و اونم بخشن میشه گفت که ناشی از نبودن تشکل‌های رزمنده سراسری طبقه کارگره. ببین راهکار چیه؟ مثلا در همین اطلاعیه‌ای که سندیکای نیشگر هفت‌تپه بیرون داده به مناسبت اول ماه مه، به صراحت اعلام میکنه که روز کارگر روز نمایش اتحاد ماست. روز کارگر یک روز ملی نیست، یک روز جهانی است، یک روز مذهبی نیست. در روز کارگر همه هم باید درد مشترکمون فریاد بزنیم. تداوم این فریادها، تداوم این اعلام حضورها به نظر من تنها در تشکل خودشون نشون میده. طبقه کارگر اگه بخواد در عرصه مبارزه با خصوصی سازی ها، در عرصه مبارزه با مثلا ممنوعیت فعالیت شرکت های چپاولگر پیمانی، تأمین امنیت محیط کار، تأمین قراردادهاشون پیشروی هایی داشته باشه در زمینه نیاز بسیار مبرم و اساسیش که افزایش واقعی دستمزدها تنها راهش تشکله. تنها باید با اتکا به تشکل و سازمان خودش به این خواستا فکر کنه، وگرنه
مبارزات پراکنده متاسفانه با علیرغم حضور بسیار جدی طبقه کارگر در سالهای گذشته یعنی توازنی با دستاوردهاش نداره. منتها این تشکل‌ها واقعا چجوری به وجود میان؟ ما میشناسیم عوامل و موانع ایجاد تشکل سراسری کارگران رو که مثلا به عنوان مثال ماشین سرکوب یکی از موانع اصلیش هست. خب اینا رو میشناسیم. و یا نوع فعالیتی که نهادهای سیاه رژیم دارن انجام میدن و یا دخالتگری جدیداً دخالتگری اعیان و انصار و وابستگان به سپاه پاسداران در عرصه کارگری و اینا همشون موانعند. و یا خود پراکندگی به اصطلاح بخش‌های مختلف جنبش طبقه کارگر. همین اعتراضات بازنشستگان از پتانسیل بسیار قدرتمندی برخورداره. خود معلمان فرهنگیان از واقعا نیروی بالفعل و بالقوه بسیار نیرومندی برخوردارن. کارگران در بخش‌های مختلف صنعتی و خدماتی واقعا اگه نیروشون تمامی این دستا به هم دیگه داده بشن بدون شک ویرانگر خواهند بود. بدون شک سیستم استثمارگر رو با خطرات بسیار جدی مواجه خواهند کرد. به نظر میرسه که اگه رژیم سرمایه‌گذاری کلانی چه به لحاظ نیروهای خودیش چه به لحاظ امکانات و ایجاد تشکل‌های دستساز و وابسته به خودش در این زمینه‌ها انجام داده، چه هزینه‌های گزافی که در خدمت ماشین سرکوبش گذاشته برای سرکوب طبقه کارگر، تمامی اینها با وجود این سطح عظیم از مبارزات طبقه کارگر به نظر من میشه که به اصطلاح اینا رو دور زد. اگه در محل کار در کارخانجات حراست‌ها و نیروهای امنیتی رژیم به شدت دارن کنترل میکنن، واقعیت اینه که در محلات این کارو نمیتونن بکنن. در محلات این قدرت و توان ندارن. در محلات کارگرنشین، در محل سکونت کارگران به نظر میرسه که در شرایط کنونی یکی از جاهایی که میشه بهش مراجعه کرد و با توجه به عدم مشروعیت رژیم در تمامی عرصه ها، چه به لحاظ فکری، نظری، عملکرد و اقتصاد و فرهنگ و آسیب‌های اجتماعی، در تمامی این موارد همچنین که رفیق بهروز هم گفتن این رژیم به بنبست خورده. در نتیجه مکای شرایط و فضا برای به اصطلاح متشکل شدن واقعا میشه گفت که علیرغم وجود موانعش ولی آماده است. بالاخره باید به اشکال متنوع متوسل شد. نمیشه دست و دست گذاشت. نمیشه که علیرغم اینکه حالا به درجه از سازمانیابی بدون شک در جنبش کارگری موجوده که درجه نسبتاً مقبولی هم هست، منتها جوابگوی این همه خواسته و مطالبات طبقه کارگر نیست. یعنی در عرصه سراسری نیست در واقع. لذا به نظر من اشکال حتی میشه به گذشته مراجعه کرد، به ایجاد صندوق‌های همیاری، به ایجاد کانون‌ها و کمیته‌های به اصطلاح تشکیلات‌های واسطه مراجعه کرد، به ایجاد تشکل در محل زندگی کارگران مراجعه کرد، به چه می‌دونم به هم وصل کردن تشکل‌های فی الحال موجود از جمله تشکل فعالین کارگری مثل همین شورای همکاری تشکل‌های کارگری که در سابق کار میکرد و یا پیوند دادن واقعی و تشکیلاتی جنبش معلمان، تشکل‌های معلمان با تشکل‌های کارگران و فعالین کارگری و یا بازنشستگان و یا جاهای دیگه. به نظر من این شرایط به ویژه با توجه به اختلافات بسیار جدی که در درون خود حاکمیت در سطوح بالاش وجود داره و اینکه دیگه دو تا جناح اصلاح طلب و اصولگرا حقیقت هم اینه که به لحاظ مشروعیتی فرو ریختن. مراجعه میکنن به جریان سوم و کسانی مثل محسن رضایی، همین زرقامی و یا دیگران که خودشون جزو اصولگرایان تندرو بودن یه وقتی،
حالا عملا میان انکار میکنن و بقیهشون هم که دیگه ربطی به اصولگرایی ندارن. خب معلومه یکی از حقه ها و تفنت‌های حاکمیت جهت اینکه مردم به پای صندوق‌های رأی بکشونن، ولی این همزمان با خودش این فضا و مجال و واسه طبقه کارگر، واسه فعالینش در واقع میتونه ایجاد کنه که به قول رفیق بهروز علنا واقعا در صورتی که تعداد و کمیت شرکت کنندگان کارگر و معلمان و دیگر اقشار در اعتراضات بیشتر افزایش پیدا کنه، میشه سازماندهی علنی هم کرد حتی. و به نظر میرسه که ماشین سرکوب رژیم علیرغم حضورش در این عرصه من فکر کنم با مشکلات جدی مواجه خواهد شد و قدرت و توان سرکوبش رو بیشتر از دست خواهد داد. وقتی باتون همراه هم، ولی اما آن چیزی که هست که توی صحبت‌های رفیقمون خسرو هم بود، این مسئله در واقع پیوند محل زندگی با محیط کاره. ما در شرایطی هستیم که بسیاری از کارگاه‌های کوچک زیر 5 نفره، زنان خانه‌دار، کارگران بیکار، جوانان جویای کار، همه اینا توی محلات در واقع کارگری زحمت نشین زندگی میکنن، با کارگرانی که اخراج شدن، با کارگرانی که بازنشستن و در این حال کارگرانی که کار میکنن. الان در مجموع محیط‌های زندگی و کار موقعیت رو فراهم میکنه که همون اتحادیه‌های در واقع اجتماعی رو میشه گفت که در مقابل ما داریم، یعنی اتحادیه‌هایی که بتونن تا حد زیادی در واقع بیان این پیوندهای جنبش اجتماعی باشن که هست و پتانسیل اعتراضات مردمی رو بتونن توی یک جنبش متشکل سازمان بدن. اتحادیه‌های اجتماعی تا حد زیادی توی برخی از کشورها پاسخ داده شرایط سرکوب. ولی فکر میکنین آیا این، خصوصا من با چشمانداز این که ما اول ماه مهر رو هم در پیش داریم و اول ماه مهر میتونه یک مهری باشه از جنبش کارگری زده بشه که هم در واقع قبل از انتخابات حکومتی جنبش کارگری مهرش زده باشه به لحاظ مطالبات، به لحاظ حرکت‌های اعتراضی گسترده و به لحاظ متحد کردن همه این جنبش‌ها و اینکه این جنبش‌ها بتونه هم علیه اون جریانی که مثل زرقامی و جریان عدالتخواه که یک جریان پوپولیست جنایتکاریه که با شعار نان میخواد سر آزادی، سر همه کسانی که مطالبه نان و به قول معروف برهم شکستن این سیستم رو میکنن رو میخوان بزنن، رو بتونه جواب اینا بده و بتونه چیز پاسخ مستقل و مستدلی در مقابل طبقه حاکم باشه. ارزیابی شما چه؟ آیا چقدر این ممکنه ایجاد این اتحادیه‌های اجتماعی که میتونه محیط کار و زیست رو با هم پیوند بده، بخش‌های مختلف طبقه کارگر رو بتونه در یک مجموعه‌ای برای پیش ببره و در مجموع ما بریم به سمت اینکه قطعنامه‌هایی از این حرکت‌های اجتماعی در بیاد، قطعنامه‌هایی که بتونه کل پلتفرم جنبش رو در مقابل طبقه حاکم قرار بده. ببین چند تا نکته است. یکی این که بازم در ادامه و تایید کامل حرفای رفیقم خسرو صحبت می‌کنم. هیچ اختلاف نظری من با رفیقم ندارم و زاویه هم ندارم. واقعا ما کاملا با هم نظر هستیم سر این موضوع. الان نقش طبقه کارگر به خصوص کارگرای صنعتی در ایران بسیار بسیار مهم و طبقه کارگر، اون جمله‌ای که رفیقمون گفت که ما بارها گفتیم و تکرار می‌کنیم، دائم باید تکرار کنیم، تشکر برای طبقه کارگر از نان شب واجب تره یا حداقل به اندازه نان شب اهمیت داره. طبقه کارگر بدون تشکر هیچی نیست، تبدیل میشه به سیاهی لشکر، تبدیل میشه به ارتش پیاده نظام گروه‌های سیاسی بورژوا که ازشون به عنوان گوشت دم توپ استفاده میکنن و همون بلایی رو سر جنبش کارگری میارن که خمینی و آخوندهای متحدش سر جنبش اعتصابی کارگرای شرکت نفت و اعتصاب بزرگ سراسری اونها آوردن. در این تردید نباید کرد، یا طبقه کارگر متشکله یا میشه گوشت دم توپ و پیاده نظام سکوی پرتاب این یا اون جناح بورژوازی به قدرت. و به خصوص ما در شرایطی هستیم که چون گفتیم، هم رفیق خسرو گفت، هم تو گفتی، هم نقش طبقه کارگر الان همه دیگه دیدن و همه دارن براش دم میپاشن، اما تو این دم پاشیدن حد و حدودش هم تعیین میکنن. من چند وقت پیش میدیدم یکی از این اقتصاددانان بورژوا لیبرال خیلی هم حرف میزنه، واقعا پرگوه، توی صحبتاش وقتی سوال جواب شد ازش راجع به شرکت هفت تپه و اینکه اونها مسئله خصوصی رو آوردن، خیلی صریح، خیلی رک
به مثابه یک استاد دانشگاه از بالا به پایین گفت آخه کارگر 7 تپه به شما چه مربوطه که سر مالکیت حرف میزنید؟ برید سر شرایط زندگیتون بحث بکنید، برید این کارگرایی که رفقاتون که گرفتن از کار بیکار گردن بیارید سر کار. آخه شما با اداره چیکار دارید؟ شما با مدیریت چیکار دارید؟ آره ما بریم فقط برای نون کار بکنیم، بعد شما به سر مدیریت برای ما تصمیم بگیرید، شما به سر مالکیت تصمیم بگیرید. یعنی بورژوا لیبرال ها الان یه تهاجم ایدئولوژیک سنگینی رو شروع کردن و سر مسئله شورایی دارن مسئله اداره شورایی رو، مسئله خود شوراها رو تقلیل میدن به یه سری تجاربی که اتفاق افتاده و یه سری شکل‌های مسخ شده‌ای که از این هست و یه بدآموزی‌های عجیب غریبی رو دارن دامن میزنن. یعنی میخوام بگم ما تنها نیستیم که متوجه شدیم که طبقه کارگر از یک آستانه معینی گذشته و این تهاجم برای پایین بردن سطح دخالت این هاست. این خیلی مهمه که این اقتصاددان میگفت به شما چه مربوطه که سر مدیریت حرف میزنید. این خیلی مسئله مهمیه. اتفاقا ما الان به کارگرا باید بگیم شما باید سر مدیریت حرف بزنید، شما باید مسئله گرفتن این مدیریت در دستور کارتون قرار بذارید، شما هیچ جا هیچ سنگری گرفتید نباید پس بدید، با جان دل باید تا پای جان باید ازش دفاع بکنید که جریانی که سر شوراهایی که در موقعی که دولت جمهوری اسلامی هنوز مستقر نشده بود تو 2 سال اول انقلاب و درگیری‌ها شدید بود، گام به گام از ما پس گرفتن، نتونن از ما پس بگیرن. درست برعکس این کار رو ما بکنیم و این فقط با تشکل ممکنه. مسئله اتحادیه اجتماعی بحث دیگه است. فعلا در ایران ما متشکل کردن کارگرها به عنوان یک اتحادیه قشر طبقاتی مشخص معین رو باید دنبال بکنیم. طبقه کارگر باید اتحادیه‌های کارگری خودش، شورای کارگری خودش، انجمن‌های صنفی کارگری خودش رو ایجاد بکنه. ما اون دفعه هم گفتیم، من گفتم، هم رفیق خسرو، سر شکلش ما به هیچ کس رهنمود نمی‌تونیم بدیم. هر جایی با توجه به سطح آگاهی و سطح آن چیزی که مهمه اینه که شکلی از تشکل مستقل رو باید ایجاد بکنن. هر چه این خودگردان‌تر باشه، هر چه اداره شورایی‌تر باشه بهتره، جلوی بوروکراسی‌های بعدی رو میگیره. ولی ما نمیتونیم اشکال رو در واقع از پیش برای این فعالین تیم بکنیم. ولی یه سری درس‌های عمومی که داریم، که تجارب قبلی داریم. دهه 80 ما شوراهای همکاری داشتیم که یه شورای همکاری ایجاد شده بود و یه حرکات جالبی کرد، چقدر نقش داشت توی 7 تپه. و از این نظر ما میتونیم در واقع اینو یادآوری بکنیم که از این شورای همکاری باید استفاده کرد. مسئله محلات که هم تو گفتی هم رفیقمون خسرو گفت، الان در محله‌های پایین شهر، حاشیه شهر، معلم کم درآمد، کارگر کم درآمد، بیکار، این بازنشسته با هم دارن زندگی میکنن. این بهترین جایی هست که کمیته محلاتی که شما ایجاد میکنید همگرایی طبقاتی اقشار مختلف کارگران رو همونجا به این ایجاد میکنه. یعنی مسئله کمیته های محلات، همین مبارزه با کرونا دیدین یه سری جاهایی این کمیته ها شکل گرفت، تو کردستان شکل گرفت، توی تهران جنوب شهر شکل گرفت. یعنی میخوام بگم که ظرفیت بسیار بالایی هم وجود داره برای اینکه این در محیط زیست اینجور کمیته ها شکل بگیره. در اینها طبقه کارگر باید دست بالا رو داشته باشه، فعالین کارگری باید ابتکار عمل اینها رو بگیرن، در عین اینکه مبارزه اقتصادی مجزای خودشون رو به پیش میبرن و الان وقتشه. یعنی ما نمیتونیم فرصت رو از دست بدیم. میدونم وقتمون تموم شده. این مسئله، یعنی این شورای همکاری، گام اول برای اون جبهه اردوگاه کاری هست که من دائما روش میگفتم و باید به طرف اون بریم. رفیق خسرو گفت الان حتی میشه ترکیب علنی رو و نیمه مخفی رو به راحتی قاطی کرد که من فکر می‌کنم فعالین کارگری به این سطح رسیدن. اول مائمه رو باید تبدیل کرد امسال به یک عمل متحدانه گسترده ترین اقشار طبقه کارگر و حقوق ایران توی ایران، یک ضربه شستی رو طبقه کارگر باید نشون بده توی این روزگار. پیام شما چیه برای اول مائمه خسرو جان؟ منم رفیق علی حرف بیشتری ندارم از صحبت‌هایی که رفیق بروز گفتم. همچنین اطلاعیه هایی که تعدادی از تشکل‌های کارگری هستن همکون صادر کردن، اطلاعیه سندیکای نشگر 7 تپه و اینا. ولی به نظر من عمدترین خواستا و مطالبات برای کارگر، دستمزدها، مبارزه با خصوصی سازی‌ها بریجه که رفیقمون بروز خیلی عالی توضیح دادن. اگه کسانی به نام اقتصاددان، به نام سیاسی، به نام فعال کارگری یا هر نام دیگه‌ای که رو خودشون میذارن، طبقه کارگر رو نهی میکنن از شرکت در تعیین سرنوشت خودش، از شرکت در امورات زیربنایی سیاسی، این
ارزش نداره، باید باهاش مقابله بشه. اتفاقا یکی از رسالت‌های جدی طبقه کارگر دخالتگری در همین مبارزه با خصوصی سازی‌ها و تعیین الگوی تولید، تعیین الگوی مصرف و دخالت در تمامی شؤون جامعه از سوی طبقه کارگر هستش و طبقه کارگر این ظرفیت رو داره. همچنین تضمین قراردادهای کار، چه میدونم به رسمیت شناخته شدن به اصطلاح مراسم‌های علنی اول ماه مه، دفاع از زندانیان سیاسی، دفاع از زندانیان کارگری، خواست آزادی زندانیان کارگری، زندانیان سیاسی، به ویژه خانم اولیا که واقعا هیچ جرمی مرتکب نشده و دیگر زندانیان سیاسی. اینا به نظر من در شرایط امسال اول ماه مه معلومه که قطعنامه‌هایی حتما بدون شک کارگران در بخش‌های مختلف تهیه خواهند کرد. تشکل‌های کارگری، رؤوسمون خودشون خب بهتر از ما میدونن، بالاخره در جریان هستن، حتما بهش اشاره خواهند کرد. منتها شرایط کنونی شرایطی هستش به نظر منم که به اصطلاح حضور کمی طبقه کارگر در مبارزات چشمگیره و این از سطح خودش گذشته، این نوید بخشه، این میتونه آینده رو در واقع جور دیگه سازمان بده و خیلی ممنون از اینکه این فرصت رو در اختیار من قرار دادید. درود در هر دو شما رفقای گرامی و شما بینندگان عزیز تلویزیون برابری که به تریبون کارگری این هفته هم توجه کردید. امید که در این شرایط کرونایی شما تندرست و سالم بمانید و بیش از آن علیه رژیم کرونایی و اسلامی و کرونا بتونیم مقاومت بزرگی رو سازمان بدیم که آینده بهتری رو برای همگان در واقع مهیا. درود بر شما. خسته نباشید.